یک قتل دوگانه، 2 جسد روی دست کاراگاهان مرکز اودینه در ایتالیا مونده بود، اما اونها نتونسته بودند آلت یا آلات قتل رو پیدا کنند. نه پول هنگفتی که در منزل مقتولین پنهان شده بود به سرقت رفته بود و نه انگیزه موجهی برای این قتل‌های خشن وجود داشت. به نظر می رسید که کاراگاهان برای کامل کردن پازل این قتل‌ها راه بسیار سختی رو در پیش دارند. سلام به کلچینچیه من، به کانال خودتون خوش اومدید. لطفاً برید یک لیوان یا یک فنجون چای بریزید تا بریم سراغ پرونده امروز. اگر از محتوای کانال خوشتون میاد با دوستاتون به اشتراک بگذارید، لایک بذارید و سابسکرایب کنید. دیگه بریم سراغ پرونده ایتالیایی امروز. بریم. در ایتالیا هستیم، در استان اودینه، در یک شهرستان کوچولو به نام لینیانو سابیادورو. قسمتی که ما هستیم در نزدیکی خط ساحلی دریای آدریاتیک قرار داره. امروز میخوایم راجع به یک زوج صحبت بکنیم. آقای پاولو بورگاتو 69 ساله و همسر اون روزتا سوسترو 66 ساله. این زوج مدت طولانی بود که در مرکز شهرستان لینیانو سابیادورو یک مغازه کوچولو راه انداخته بودند که درش روزنامه و تنباکو و اجسام مربوط به سیگار و حتی شارژهای تلفنی و یک سری خردریز می‌فروختند. این 2 نفر در یک ویلای بزرگ 2 طبقه در خارج از شهرستان در نزدیکی خط ساحلی زندگی می کردند. در ویا آنیا شماره 12، خیابون آنیا شماره 12 و خیلی هم زندگی نرمال و عادی داشتند، مثل اکثر زوجهای سندار ایتالیایی، مسن ایتالیایی. باید به سال 2012 بریم. در شب 18 آگوست، زمانی که این زوج کارشون توی مغازه تموم شده بود و خیلی هم دیر داشتند مغازهشون رو میبستند. تقریبا تمام مغازه‌های اطراف بسته بودند. اون شب پاولو و روزتا یکم بیشتر مونده بودند تا حسابرسی مغازهشون رو انجام بدند. پس حدود ساعت 23:30 بالاخره مغازه رو میبندند و میخواستند برگردند به سمت خونه. از اونجایی که دیر وقت بوده تصمیم میگیرند که شام دیر وقتشون رو خارج از خونه توی یک رستوران بخورند و بعد به خونه برند. پس یک پیتزایی، به قول ایتالیایی یا پیتزریا، انتخاب میکنند که نزدیک خونهشون بوده که بتونن بعد از اینکه غذاشون رو خوردند با 2 چرخه هاشون پدال زنان به خونه برگردند که براشون راحت تر باشه. تا اینجای داستان زوج ما کاملا روتین زندگیشون عادیه. اون شب هم غذاشون رو توی رستوران میخورند. صاحب رستوران این قضیه رو تایید کرده و بعد از اون تقریبا ساعت 1 صبح به خونشون برمیگردند. روز بعد، روز 19 آگوست، صبح خیلی زود، همسایه مغازه‌شون که یک مغازه دیگه کنار مغازه اونها در مرکز شهر داشته میاد و کرکره رو میکشه بالا و میبینه که زوج بورگاتو هنوز سر کار نیومدن. خب براش خیلی عجیب بوده. این شبیه رفتارهای نرمال این زوج نبوده. این 2 نفر آدمهای سخت کوش و خیلی آن تایم و سر وقتی بودند و از اون گذشته هیچ سرگرمی دیگه‌ای نداشتند. بیشتر میمدن توی مغازه تا زمان خودشون رو پر بکنند و اون روز نیامده بودند. خب فکر میکنه که یک مشکلی پیش اومده، شاید دیرتر میان، کاری انجام نمیده. اما بعد از چند ساعت، حدود ساعت 10 صبح دیگه نگران میشه. از اونجایی که سنشون هم یک مقدار بالا بوده، تصمیم میگیره که یک خبری از این زوج بگیره. پس با تنها پسر اونها یعنی آقای میکل بورگاتو تماس میگیره. پشت تلفن به میکله میگه که بره یه سر به منزل پدر و مادرش بزنه تا ببینه که آیا حالشون خوبه یا چیزی نیاز ندارند، چون امروز نیومدند که کرکره مغازشون رو بالا بکشند. میکله پشت تلفن نگران میشه. خیلی زود، تقریباً نیم ساعت بعد، خودش رو به ویا آنیا شماره 12 منزل پدر و مادرش به ویلای اونها میرسونه و از همون بیرون منزل حس میکنه که یک چیزی درست نیست.
چون در ماه آگوست هستیم، ایتالیا خیلی خیلی گرمه، ولی وقتی ویلا رو از بیرون نگاه میکنه میبینه که تمام پنجره های منزل اینها بسته است، کرکره‌هاش هم کشیده شده و این اصلا شبیه رفتار پدر و مادرش نبوده، چون هوا خیلی گرمه. حداقل باید یک پنجره رو باز میگذاشتند. اینجا دیگه خیلی نگران میشه، پس تصمیم میگیره که با کلید یدکی خودش در ویلای اونها رو باز بکنه تا ببینه حال عمومی پدر و مادرش چطوره. اما میکل بورگاتو نمیدونست که اون روز بعد از وارد شدن به ویلای والدینش با صحنه روبرو میشه که حتی توی کابوس‌های خودش هم این صحنه رو ندیده بود. خب میکل وارد ویلای پدر و مادرش میشه، اما اونها رو داخل منزل پیدا نمیکنه. اونها داخل پارکینگ بودند، پارکینگی که درش ماشین پارک نمی‌کردند. اونجا تعداد زیادی ماشین لباسشویی و خوشکن گذاشته بودند و برای شستشو از پارکینگشون استفاده می‌کردند. اگر یادتون باشه با دوچرخه می‌رفتند این ور اون ور. پدر و مادرش رو می‌بینه که هر دو کنار هم روی زمین دراز کشیدند و روی حوضچه‌های کوچیکی از خون خودشون افتادند و روی بدنشون کلی جای زخم عمیق با یک شیء برنده دیده میشه. اما این زخم‌ها تنها زخم‌هایی نبوده که به چشم میکل میخوره. روی سطح پوست پدر و مادرش کلی خون ریخته شده و زیر این پوست هم یک سری خون متورم و لخته شده. انگار که این بافت‌ها کش اومده چون تحت ضربات محکم یک چیز سنگین بودند. انگار که یک نفر این دو نفر رو قبل از این که چاقو بزنه تا سرحد مرگ کتک زده بود. خب میکل وحشت زده با پلیس‌های ایتالیا یا کارابینیری تماس میگیره و بلافاصله پلیس ها میرسند و متوجه میشن که دارند به یک صحنه قتل نگاه میکنند. خب در وهله اول پلیس ها فکر میکردند که دارند به یک صحنه قتل خودی ادغام شده نگاه میکنند. اما با توجه به اینکه در یک شهر کوچیک و آروم قرار داشتند که تقریبا همه همدیگر رو میشناختند، هیچ کس انتظار رفتار عجیب از این زوج نداشته. حتی تصورش هم سخت بود که یک نفر از این دو نفر دیگری رو اینطور خشن کتک زده و بعد از اون با سلاح سرد به قتل رسونده و بعد از اون خودش رو هم از بین برده. از طرفی انقدر زوج مهربون و بی سر و صدایی بودند که حتی تصور این که کسی میخواسته با اونها کار بدی بکنه، ازشون انتقامی بگیره یا بلایی سرشون بیاره غیر قابل تصور بوده. این کش چیه من تو دستم از اول پرونده؟ هیچی، کش بدون کش. فرضیه‌ای که بیشتر از همه محتمل بود اینه که با توجه به اینکه این زوج در یک ویلای بزرگ زندگی می‌کردند، شاید یک کسی می‌خواسته از این ویلا سرقت انجام بده، اما این سرقت خوب پیش نرفته و به خون ختم شده. آلت قتل از نظر کاراگاهان به نظر می رسید که یک شیء برنده مثل یک چاقو با یک تیغه بین 8 تا 10 سانتی متر باشه به نسبت زخم‌هایی که روی بدن زوج بورگاتو پیدا می کنند و اگر چاقو نبود احتمالاً یک شیئی بوده که به هر حال یک تیغه‌ای داشته. اما نیروهای پلیس با کنترل کردن داخل ویلا، به خصوص آشپزخونه این زوج، هیچ شیئی پیدا نمی کنند، هیچ چاقویی پیدا نمی کنند که به این زخم‌ها بخوره. پس این هم یک دلیل دیگه میشه که فرضیه قتل رو کنار بگذارند، چون هرچی توی صحنه میگردند هیچ آلت قتلی پیدا نمی کنند. اما بدتر از اون متوجه میشن که درگیری و خون فقط داخل گاراژ خونه نبوده. خارج از پارکینگ اونها، داخل خود ویلاشون، در هر 2 طبقه، در حموم دستشویشون و اتاق خوابشون هم پر از نشانه های درگیری و خون بوده. انگار کسی یا کسانی بدنهای این زوج بورگاتو رو روی زمین کشیدند، اون هم بعد از مرگشون. خب اولین و مهمترین مسئول پلیس کسی بود که این زوج رو پیدا کرده بود، پسرشون. به خصوص که در جنایت‌های اینطوری که 2 نفر که وضعیت مالی خوبی دارند از دنیا میرند، نمیشه انگیزه خانوادگی و دست داشتن خانواده رو انکار کرد. پلیس‌ها نه تنها به آقای میکله که به دوست دختر اون هم شک داشتند. خب اونها آقای میکل بورگاتو رو به اداره پلیس میبرند تا باهاش بازجویی انجام بدن. در حین بازجویی میکله یک حرف عجیبی به پلیس ها میزنه. بهشون میگه که پدر و مادرش
داخل منزل مسکونیشون 40,000 یورو پول نقد پنهان کرده بودند. این پولها رو در طبقه زیر شیروانی، یعنی طبقه آخر، در قسمتی که دیوار به کفگوش زمین متصل میشه یک تیکه چوب جدایی هست. داخل این تیکه چوب جدا پنهان کرده بودند. خب کارآگاهان فکر میکردند که حالا میتونن یه انگیزه جدی برای این قتل‌ها داشته باشند. پول نقد. احتمال داشت که یکی از اطرافیان این زوج میدونسته که این دو نفر مقدار زیادی پول نقد توی خونشون دارند و به یه نحوی میخواسته این پولها رو بدزده. خب پلیس ها از این کشف خوشحال و خندون میرن به ویلای زوج و اتاق زیر شیروانی رو چک میکنند. اما در کمال تعجب متوجه میشن که تمام اون پول هر 40,000 یورو سر جاشه و هیچ کس این پولها رو ندزدیده. تمام قسمت‌های خونه به نظر به هم ریخته می اومد و آثار خون به چشم می‌خورد، اما اتاق زیر شیروانی کاملاً دست نخورده بود. انگار تنها جایی بود که سارق یا قاتل یا قاتلین و سارقین بهش پا نگذاشته بودند و این اصلاً جور در نمی اومد. نمیشد که یک نفر اومده این زوج رو به قتل رسونده ولی قبلش جای پول‌ها رو ازشون نپرسیده. خب از اینجا به بعد روزهای زیادی میگذره تا پلیس‌ها بتونند روی این پرونده تحقیق بکنند. در مورد آقای میکل، شبی که این اتفاق برای خانواده‌اش افتاده بود، مثل اینکه به بیمارستان رفته بود تا دوست دخترش رو به علت یک دلدرد ناگهانی ویزیت بکنند و تمام کارکنان بیمارستان هم این قضیه رو تایید می‌کنند که آقای میکل و دوست دخترش اون شب توی بیمارستان اونها بودند. پس این یک دلیل محکمه پسند به حساب میاد و مجبور میشند که میکل رو از پرونده کنار بگذارند. حالا احتیاج به یک مظنون جدی دیگه داشتند. نیروهای پلیس واحد تحقیقات اودینه شروع می کنند به جمع آوری کردن DNA ها و سرنخ هایی که داخل خونه پیدا می کنند. خونه‌ای که علنا صحنه جرم بود. بعد از تحقیقاتشون به این نتیجه می رسند که قتل این زوج حاصل دست فقط یک نفر نبوده. به نظر می رسید که چند نفر به همدستی همدیگه در این کار، در این قتل ها دخیل بودند. کم کم از نظر کارآگاهان 2 نفر در این قتل ها دست داشتند. زمانی که داشتند آثار و DNA های پیدا شده از صحنه جرم رو غربال می کردند، موفق به شناسایی یک عامل مهم میشن. به نظر می رسید که کارآگاهان محل اختفای قاتلین رو در اون شب پیدا کردند، ولی اونها داخل خونه پنهان نشده بودند. درون باغ ویلای این زوج یک نقطه‌ای بوده که به نظر اونها این قاتلین تمام مدت توی اون نقطه در اون گوشه پنهان شده بودند و منتظر بودند که اون شب زوج بورگاتو به خونه برگردند. حتی نقطه‌ای که این قاتلین به ویلا نفوذ کرده بودند رو هم پیدا می‌کنند. یک سری فنس‌های بلند اطراف باغ ویلا قرار داشته که در پای این فنس‌ها یک سری شاخه شکسته و چمن‌های لگدمال شده پیدا می‌کنند. پس الان یکم پازلشون کامل‌تر شده بود. یعنی قاتلین از این فنس‌ها بالا اومدن، توی خونه پریدند، رفتن یه گوشه‌ای توی باغ پنهان شدند و منتظر بودند که زوج بورگاتو برسن تا بهشون حمله کنند. تا پایان ماه آگوست تحقیقات ادامه داشت. اونها بارها و بارها با برادر بزرگتر خانم روزتا بازجویی انجام میدند. اسم این آقا رینو سوسترو بوده. رینو نفر اول لیست مظنونین پلیس در اون زمان بوده. از اونجایی که رینو داشته در اون زمان روزهای سختی رو میگذرونده و یک شرکت تجاری بزرگ داشته که اون روزها تا خرخره توی قرض و بدهی غرق شده بود و این مطلب که شرکت ساختمونسازی رینو یک شرکت تقریباً ورشکسته است که سهامش سقوط کرده، دلیل بر این میشد که کارآگاهان به اون مشکوک و مشکوکتر بشند. شاید انگیزه رینو برای کشتن خواهرش و همسرش انگیزه مالی بوده. به خصوص که این ورشکستگی فقط 2 هفته قبل از مرگ روزتا و همسرش اتفاق افتاده بود. از اونجایی که هیچ مدرکی علیه آقای رینو نداشتند، مجبور بودند که بعد از بازجویی اون رو رها کنند و فقط تحت نظر بگیرنش. از طرف دیگه کارآگاهان سعی می‌کنند روی مظنونین دیگه هم تمرکز بکنند. با افرادی که توی اون منطقه زندگی می‌کردند صحبت می‌کنند، کسانی که اون شب این زوج رو توی رستوران دیده بودند یا
احیانا توی خیابون بودند اون شب تا ببینند آیا کس مشکوکی به چشمشون خورده یا ماشین مشکوکی اونجاها تردد میکرده یا نه. اتفاقاً بعضی از این شاهدین که مردمی بودند که در همون خیابونی که ویلای این زوج در اون واقع شده بود زندگی میکردند یک چیز مشکوک دیده بودند. بعضی از این شاهدین معتقد بودند که اون شب یک ماشین ون سفید رنگ ساخت شرکت مرسدس برای چند ساعت روبروی باغ ویلای زوج بورگاتو پارک شده بود. بعضی از این شاهدین حتی معتقد بودند که کسانی که سرنشینان این ون بودند لهجه اروپای شرقی داشتند. خب توی شهرستان کوچولوی لینیانو ساپیادورو خیلی توریست رفت آمد نمی کرده. مثل بقیه شهرهای ایتالیا نیست. پس این خارجی ها که لهجه اروپای شرقی بودند چه کسانی بودند؟ پلیس ها می گردند و دست روی تنها افراد خارجی می گذارند که توی همون زمان در این شهرستان بودند. اتفاقاً در شبی که این زوج به قتل رسیده بودند یک سیرک بزرگ به شهرستان اومده بود و همون شب برنامه داشت. سیرکی به نام بلوچی که اینجا منظورمون مونیکا بلوچی نیست، بلوچی پیو ماریورفی که سیرک بزرگی بود متشکل از حدوداً 50 نفر هنرمند سیرک که اکثر این هنرمندان مردمانی بودند که اصالتاً اهل بالکان بودند. خب کارگاهان فکر می‌کردند که شاهدین عینی لهجه رو درست تشخیص ندادند و فکر کردند که متعلق به اروپای شرقیه، اما اون ون سفید میتونست متعلق به چند تا از این هنرمندان اهل بالکان باشه. خب کارگاهان مجبور میشند که از تک تک هنرمندان این سیرک آزمایش DNA بگیرند، اما هیچ کدوم از DNA هایی که پیدا میکنند با DNA هایی که غربال کرده بودند همخونی نداشته. از طرف دیگه همون شبی که این اتفاق برای زوج بورگان افتاده بود، همونطور که گفتم این سیرک داشته برنامه اجرا می‌کرده و جلوی چشم هزاران نفر تمام کارکنانش روی صحنه بودند. خب کارگاهان به هر دری که می‌زدند در بسته بود. 2 هفته دیگه زمان میگذره و تمرکزشون رو بیشتر میذارند روی همون DNA هایی که در صحنه جرم پیدا کرده بودند. اونها در همون غربالگری اولیه متوجه شده بودند که این DNA ها متعلق به 2 نفره، پس با قطعیت میتونستند بگن که 2 نفر در این جرم شریک بودند و یکی از این DNA ها 100% متعلق به یک زن بود و DNA بعدی متعلق به یک مرد. کارآگاهان این DNA ها رو در پایگاه داده های خودشون هم کنترل می کنند، اما هیچ مچی با این DNA ها پیدا نمی کردند. از اونجایی که اون شب شاهدین لهجه خارجی شنیده بودند، پلیس ها تصمیم می گیرند که این اطلاعات رو، این DNA های به دست اومده رو به مقامات کشورهای دیگه بفرستند. البته مقاماتی که با پلیس ایتالیا همکاری می کنند. اتفاقا این کار اونها هم جواب میده. یکی از DNA های به دست اومده رو بالاخره شناسایی میکنند، اما این DNA در کشوری شناسایی میشه که بسیار بسیار دورتر از چیزی بوده که پلیس ها انتظارش رو داشتند. خب برای ادامه پرونده باید به شهر سالرنو بریم. شهر سالرنو در ایتالیا جایی بسیار بسیار دورتر از نقطه‌ای که درش قتل زوج بورگانو اتفاق میفته. در این شهر باید راجع به یک دختر جوان 22 ساله صحبت کنیم به نام لیساندرا ریکو. پلیس ها DNA لیساندرا رو از یک تار مویی که در صحنه جرم افتاده بود استخراج کرده بودند. یعنی یک بارم که شده ریزش مو به یک دردی خورد. کیا ریزش مو دارند اینجا؟ دستا بالا. من روزی 500 گرم مو از دست میدم بچه‌ها. به جز اون این DNA رو در یک ته سیگاری پیدا کرده بودند در همون محل اختفای ضاربین افتاده بود، جایی که تمام شب پنهان شده بودند. یعنی برای خودشون سیگارم کشیده بودند و ته سیگارشون هم ول داده بودند. اصلا نگران نبودن مثل این که. خانم لیساندرا ریکو اصالتاً اهل کوبا بود. البته این خانم در جایی که دستگیرش میکنند در سالرنو زندگی نمیکرد. در واقع این خانم در یک باری، یک کافه‌ای در مرکز شهر لینیانو ساپیادورو کار میکرد و از قضا این کافه هم در نزدیکی مغازه بورگاتو ها بوده. لیساندرا اولین فرزند خانم امیلیا ریکو 39 ساله بود که این خانم حدود 20 سال قبل از کوبا به امید زندگی بهتر به ایتالیا مهاجرت کرده بود.
امیلیا بعد از مهاجرت با یک آقای ایتالیایی به نام لویجی که صاحب یک بستنی فروشی معروف در مرکز شهر بوده وارد رابطه شده بود. امیلیا زمانی که کشور خودش رو ترک میکنه از همراه قبلیش 2 فرزند داشته، اما فرزندان خودش رو به امید مادرش در کوبا رها میکنه و به ایتالیا میاد. بعد از اون امیلیا با لویجی صاحب یک فرزند مشترک دیگه هم میشه. لیساندرا تا حدود سال 2009 در کوبا به همراه برادر خودش و مادر بزرگشون زندگی میکرد، اما هر تابستون به ایتالیا میومد تا به مادرش و خانواده جدیدش سر بزنه و برای تابستونی که توی ایتالیا بود سعی میکرد که برای خودش یک کار فصلی دست و پا بکنه. اما تنها 3 سال قبل تصمیم گرفته بود که به طور کامل به ایتالیا مهاجرت بکنه تا بتونه همیشه در نزدیکی خانواده جدیدش و مادرش امیلیا باشه. خانواده جدید امیلیا در لینیانا سابیادورو زندگی می‌کردند. زمانی که لیساندرا رو به اداره پلیس میبرند و باهاش بازجویی میکنند و بهش میفهمونند که DNA-اش در مرکز صحنه جرم دوگانه بوده، دختر جوان خیلی زود میترسه، مثل کسی که تا حالا پاش رو به مکانهای اینطوری نگذاشته، تحت بازجویی نبوده، سریعاً اعتراف میکنه. لیساندرا هویت قاتل دوم رو که از قضا هم خون خودش هم بوده به راحتی فاش میکنه. همدست اون برادر بزرگتر خودش آقایی به نام ریور بود. البته همه اون رو با نام مستعار تایسون که از بوکسور معروف گرفته بودند صدا میزدند، چون ریور هیکلش خیلی گنده بود و زور زیادی داشت. ریور حدود 2 ماه بود که در یک سالن بازی‌های کامپیوتری کار می‌کرد. برادر بزرگتر لیساندرا حدود چند ماه بود که از کوبا به ایتالیا آمده بود، اما در کشور خودش هم زن داشت هم فرزند و فقط برای کار به ایتالیا آمده بود تا یکم پول در بیاره و بتونه به کشور خودش پیش خانواده خودش برگرده. این خواهر و برادر علاقه زیادی به پول داشتند، کیه که نداشته باشه، اما دوست نداشتند که برای این پول زیاد کاری انجام بدن. یکم تنبل بودن میشه گفت. هر دو در جستجوی رویای زندگیشون و پول بیشتر به ایتالیا اومده بودند و حالا میدیدند که زندگی خیلی سخت‌تر از چیزی که انتظارش رو داشتند. خب همون اوایل که این 2 نفر به ایتالیا میان، لیساندرا یکم قبل‌تر و ریور همون اواخر، مادرشون امیلیا سعی میکنه که دست این 2 نفر رو یه جایی بند بکنه و کجا بهتر از مغازه بستنی فروشی آقای لویجی همراه جدید خانم امیلیا. ولی برای یک مدت که این 2 نفر توی مغازه بستنی فروشی کار میکردند، انقدر بد کار میکردند و دستکجی داشتند و تنبلی میکردند که آقای لویجی هر جفت این خواهر و برادر رو از مغازش میندازه بیرون و میگه برید یه کار دیگه پیدا کنید. اینطوری میشه که لیساندرا میره و به عنوان گارسون توی همون کافه‌ای که در مرکز شهر بود یه کار پیدا میکنه و آقای ریور هم میره و توی سالن بازی‌های کامپیوتری متصدی صندوق میشه. اما این زندگی نبود که برای جستجوش به ایتالیا آمده بودند. آقای ریور میخواست در اولین فرصت به کشورش برگرده، دلش برای زن و بچهش تنگ شده بود، اما حالا نمیتونست با دست خالی برگرده. لیساندرا هم میخواست زندگیش رو از یک جای شروع کنه، هنوز 22 سالش بود و راجع به این قضایا همیشه با هم درد و دل میکردند و نمیدونستند چجوری باید یک تکونی به زندگیشون بدند. اینطوری میشه که این خواهر و برادر کم کم شروع میکنن به فرضیه‌های عجیب دادن و نقشه‌های عجیب غریب کشیدن. به خصوص ریور میگفته که ما میتونیم به یک سرقت بزرگ دست بزنیم و بعد از اون هم به کشورمون کوبا برگردیم و دست هیچ کس بهمون نمیرسه. لیساندرا داستان پرجنون و ترسناکش رو برای کاراگاهان تعریف میکنه. میگه اولا که اونها فقط برای سرقت وارد منزل زوج بورگانا شده بودند و بعد از این که نقشه سرقت به یک نقشه قتل از پیش برنامه ریزی نشده تبدیل میشه، اونها بعد از جمع و جور کردن صحنه جرم هر کدوم به سر زندگی راحت خودشون برمیگردند و روند کامل عادی روزهای خودشون رو پیش میگیرند، انگار نه انگار که اتفاقی افتاده. لیساندرا میگه اون رو در سالرنو پیدا کردند، اما نه اینکه فرار کرده باشه. اون اخیراً در همون ماه آگوست
یک کار فصلی در یک کلاب شبانه پیدا کرده بود. میگه ولی قبل از اون هم خانواده بورگاتو رو میشناخته، چون از اونجایی که بستنی فروشی پدرخوندش هم در همون مرکز شهر لیگنانو سابیادورو بود، تقریبا همه کاسب‌های اون مرکز شهر همدیگه رو میشناختند. چه زمانی که توی بستنی فروشی کار میکرده، چه زمانی که میرو توی کافه نزدیک مغازه این زوج مشغول به کار میشه. و میگفت خانم روزتا هم گهگداری میومد به مغازه لویجی و از اونجا بستنی میخرید، جلاتو میخرید برای خودش و همسرش در زمانایی که قرار بود بین روز استراحت بکنن. میگفت توجه ریور هم زمانی که توی بستنی فروشی کار میکرد به این زوج جلب شده بود. اون معتقد بود که این دو نفر پول زیادی دارند توی خونشون، یا دارن پول نقد نگه میدارند مثل اکثر افراد مسن ایتالیایی به بانک ها اعتمادی ندارند، یا یک سری اشیاء قیمتی و طلا توی خونشون دارند و این قضیه اونها رو تبدیل به طعمه ریور میکنه. ولی برای یک مدت طولانی به لیساندرا اصرار میکرده که باید همدستش باشه توی این نقش و تک نفری از پس کل ویلای 2 طبقه اونها بر نمیاد. انقدر اصرار میکنه تا لیساندرا رو قانع میکنه. اینها داستانهایی هست که لیساندرا توی اتاق بازجویی تعریف کرده. خب ریور از نظر خودش یک نقشه سرقت بزرگ کشیده بود. حالا نقشه اون چی بود؟ رفته بود 2 ساق شلواری مشکی رنگ خریده بود که بتونند در حین سرقت روی سرشون بکشند و چهره خودشون رو پنهان بکنند. 1 جفت سویشرت رنگ تیره خریده بود که کلاه داشته باشه. 2 چاقوی بلند ثبت نشده از دست دوم فروشی خریده بود و 2 جفت دستکش موتورسواری چرمی به اضافه 1 طناب. خب از نظر من این آقای ریوری کم زیادی فیلم جنایی ترسناک نگاه می‌کرده. ساق شلواری، چاقو، دستکش موتورسواری. اونها حتی در روز 16 آگوست، یعنی 2 روز قبل از این اتفاق، به ویلای این 2 نفر میرند، از بیرون منطقه رو نگاه میکنند و یه جورایی میخواستن بدونن کجا قراره به سرقت برند و از کدوم نقطه فنس میتونند بالا برند و راه نفوذ ویلا کجاست. اینطوری میشه که در ساعت 10:30 شب 18 آگوست این 2 نفر تصمیم میگیرند که نقشه خودشون رو عملی بکنند. به ویلای زوج بورگاتو میرند و از همون نقطه‌ای که نشون کرده بودند از فنس ها بالا میرند، ماشاءالله با این وزناشون، و توی ویلا مخفی میشن. بعد همونطور که در نقطه‌ای از باغ پنهان شدند، ساق شلواری ها رو روی سرشون کشیدند و منتظر موندند که این زوج به منزل برگردند. به محض اینکه زوج بورگاتو، پائولو و روزتا پدال زنان به داخل گاراژشون میرسند، این 2 نفر به سمت زوج مسن حمله میکنند. لیساندرا میگه به سمت خانم روزتا رفته و چاقوی خودش رو زیر گلوش گذاشته تا بتونه صدای اون رو خفه بکنه. از طرف دیگه ریور به آقای پائولو حمله کرده و با اون هیکل گندو زور زیادش آقا رو بی حرکت نگه داشته. لیساندرا تو اتاق بازجویی میگه که قبل از اینکه این زوج برگردند خونه نمیتونستیم بریم دزدی، یعنی باهاشون روبرو نشیم، چون از خودشون میخواستیم بپرسیم که چه چیز قیمتی دارید که ما بدزدیم. یعنی انقدر کورکورانه رفته بودن نمیدونستن حتی چی رو میخوان بدزدن. پول نقد میخوان بدزدن، شیء قیمتی میخوان بدزدن، هیچ ایده‌ای نداشتن. میگه ریور شروع میکنه سر هر 2 نفرشون داد زدن که پولا کجاست؟ طلاها کجاست؟ ما رو ببرید پیش هر جسم قیمتی که توی خونه دارید. اما هیچ کدوم از این 2 نفر جوابی نمیدند. اینجاست که این خواهر و برادر زوج بورگاتو رو با طنابی که بردند میبندند و خودشون شروع میکنند توی خونه گشتن. اما چیزی بیشتر از یک زنجیر طلا، 1 جفت گوشواره و 1 کم پول نقدی که از توی کیف پول خود خانم روزتا پیدا میکنند توی خونه پیدا نمیشه. به نظر میرسید که صبر ریور به سر اومده بود. شروع میکنه به داد زدن سر اون زوج که بگید پولا کجاست، یالا بگید طلاها رو کجا قایم کردید، اصلاً بهم بگید گاف صندوقتون کجاست. و اینجا بود که سرنوشت زوج بورگاتو به دست خودشون رقم میخوره. به نظر میرسید که با این که این خواهر و برادر صورتشون رو پوشوندن، کلاه گذاشتن سرشون، ولی آقای پائولو از صدای این 2 نفر اینها رو شناخته. پس شروع میکنه این خواهر و برادر رو به اسم کوچیکشون صدا میزنه. بهشون میگه
لیساندرا، ریور، ولمون کنید. و اینجاست که ریور وحشت زده میشه و شروع میکنه به کتک زدن آقای پائولو. از اونور لیساندرا برای اینکه بتونه جلوی خانم روزتا رو بگیره که به کمک شوهرش نره، به پیروی از برادرش شروع میکنه به کتک زدن اون. در اتاق بازجویی لیساندرا میگه ریور مطمئن شده بود که اون 2 نفر اسمهای اینها رو میدونند و اگر دست خالی یا حتی دست پر از این ویلا خارج بشند، به هر حال توسط نیروهای پلیس دستگیر میشند. پس باید یک جوری صدای این 2 نفر رو خفه میکرد تا لوشون ندند. لیساندرا میگه اول از همه ریور با چاقوی بزرگتری که با خودشون آورده بودند پائولو رو کشت. تصور کنید که برای خانم روزتا چقدر سخت بوده که شریک زندگی خودش بعد از 40 سال زندگی مشترک جلوی چشمهای خودش بارها و بارها چاقو میخوره. اما بعد از اونها به خانم روزتا هم چاقو میزنند. هر دوی اونها از کاری که کرده بودند وحشت کرده بودند. هیچ چیز طبق نقشه پیش نرفته بود و از اون بدتر این که هیچ پولی هم دستشون رو نگرفته بود. هر دو با عجله چاقوهای خونی که آلات قتل اصلی بودند رو داخل یک کوله پشتی میندازند که با خودشون برده بودند و فرار میکنند. درسته که تمام اعترافات رو لیساندرا انجام داده بود، اما به این معنی نبود که گناهش کمتر از گناه برادرش باشه. بعدها بررسی هایی که روی چاقوها انجام میدند نشون میده که هر دوی اونها از این چاقوها در دستهای خودشون استفاده کردند و اینطوری بود که هر دوی چاقوها برای کشتن استفاده شده بود، نه اینکه یک نفرشون با چاقوی خودش هر 2 نفر رو کشته باشه. از اونجایی که لیساندرا پول کافی برای فرار کردن از ایتالیا نداشت و حتی پولی هم از سرقت دستش رو نگرفته بود، تصمیم میگیره که به محل کارش در همون کلاب شبانه در سالرنو برگرده و فاصله خودش رو با شهری که درش جنایت انجام داده بودند به حد اکثر خودش برسونه. اما زمانی که لیساندرا رو دستگیر میکنند حدود 4 یا 5 روز بود که ریور در کوبا بود. قبل از اون از ایتالیا فرار کرده بود. اما این فرار به کوبا هم به ریور کمکی نمیکنه، چون نیروهای پلیس کوبا در اواخر ماه سپتامبر یا اوایل ماه اکتبر، یعنی حدود 1 ماه و خورده‌ای از قتل زوج بورگاتو، اون رو در کوبا دستگیر میکنند. اتاق بازجویی توسط قاضی محلی که در کوبا قرار داشته و یک سری از مقامات ایتالیا که فقط برای پیدا کردن حقیقت این پرونده به کوبا پرواز کرده بودند تشکیل میشه. ریور متوجه میشه که خواهرش همه چیز رو اعتراف کرده، همین حالاش هم در شهر تریسته در بازداشت توی زندانه و در انتظار محاکمه و دادگاه خودشه. خب حالا ریور باید داستان خودش رو، نسخه خودش رو تعریف میکرد و به نظر میرسید که یکم با نسخه‌ای که لیساندرا تعریف کرده فرق داره. انگار که همه چیز رو گردن برادرش انداخته بود. اتفاقاً ریور کاملاً با پلیس ها همکاری میکنه و تایید میکنه که انگیزه قتل سرقت بوده. اما این قسمت داستان رو تغییر میده و میگه که خواهرش لیساندرا بوده که نقشه این سرقت رو کشیده و بهش اصرار کرده که برای همدستی باهاش باید به منزل زوج بورگاتو بره و حتی این خواهرش بوده که ضربات کشنده چاقو رو به این 2 نفر زده. ریور برای نشون دادن حسن نیتش آدرس جایی که کوله پشتی خودش که شامل آلات قتل و چاقوها و لباسهای خونی بود رو به پلیس ها میگه. دادگاه ریور در خود کوبا در 5 جولای سال 2013 برگزار میشه. کمی کمتر از 1 سال بعد از قتل‌های چندگانه. ریور به 20 سال زندان محکوم میشه و البته کار و خدمت اجباری در ندامتگاه وزارت داخلی کوبا. البته دادستان در پرونده ریور درخواست 25 سال داده بود که حکم 20 ساله حبس میگیره. در مورد لیساندرا حکم اون در 2 اکتبر سال 2013 در دادگاه تریسته صادر میشه. از اونجایی که در این پرونده نه تنها قتل چندگانه اتفاق افتاده بود، بلکه مقتولین شکنجه هم شده بودند. اونها رو در زمان حیاتشون به سختی کتک زده بودند و وضعیت پوست اونها به اون حال و روز در اومده بود که البته به لیساندرا حبس ابد میدند و پرداخت غرامت برای جنبه عمومی حکم. اون باید 560,000 یورو به نفع خانواده بورگاتو که حالا به پسر اونها میرسید و 75,000 یورو به برادر خانم روزتا پرداخت میکرد. اما هیچ فکر نمی کنم که این پولها رو پرداخت کرده باشه. اگه پولی داشت به سرقت نمیرفت.
بعد از دادگاه تجدید نظر درخواستی توسط وکلای لیساندرا در ماه اکتبر سال 2014 دادگاه تریسته یک بار دیگه حبس ابد اون رو تایید میکنه. یعنی به این خانم تخفیفی نمیدند. در ایتالیا حبس ابد یعنی 30 سال. الان حدود 12 ساله که از این جنایت چندگانه میگذره و هم ریور هم لیساندرا درون زندان هستند و دوران محکومیت خودشون رو دارند میگذرونند. یکیشون توی کوبا، یکیشون توی ایتالیا. آقای میکل پورگاتو تصمیم گرفته که مغازه پدر و مادرش رو در نبود اونها باز بکنه و بچرخونه و البته بستنی فروشی که در مرکز شهر لینیانو در نزدیکی مغازه زوج بورگاتو بوده و متعلق به امیلیا ریکو و پدرخونده قاتلین پروندمون لویجی بوده، بعد از این اتفاق بسته میشه. خانواده اونها از ترس آبرو و شرم از اتفاقی که افتاده بود بستنی فروشی رو میفروشند، ولی بعد از یک مدتی هر دوی اونها به یک پیتزا فروشی میرند که متعلق به برادر لویجی بوده و هر دو در اونجا مشغول به کار میشند. اما دست سرنوشت رو ببینید. این پیتزا فروشی همون پیتزا فروشی بوده که اون شبی که زوج بورگاتو مغازشون رو میبندند با دوچرخه به اونجا میرند تا شام آخرشون رو بخورند. زمین خیلی کوچیکه نه؟ من نمیدونم که امروز روز هم آیا آقای میکل بورگاتو هر از چندگاهی از روبروی این پیتزایی میگذره؟ آیا خانم امیلیا ریکو مادر قاتلین مادر و پدرش رو میبینه؟ مشخص نیست. امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه. اگر نظری راجع به این ویدیو دارید برام بنویسید، راجع به اتفاقی که افتاد. به نظرتون میارزید واقعا یک نقشه سرقت احمقانه با ساق شلواری کشیدند، اینطور یک خانواده رو داغدار کردند و خودشونم توی اوج جوونی توی یک همچین هچلی انداختند. امیدوارم که چایتون سرد نشده باشه. اگر پرونده رو دوست داشتید لطفاً کانال رو لایک کنید، کامنت بگذارید، سابسکرایب کنید و به اشتراک بگذارید با دوستاتون. اگر پرونده کلبه شماره 28 که در مورد قتل چندگانه خانواده کدیه که خیلی هم معروف قتل‌های کدی براتون میذارم این بالا، برید حتما ببینید. بعد از این پرونده همین دیگه. خیلی دوستتون دارم. توی قلب الی هستید. بای.